This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. درس هفتم. جلو، عقب، روبرو، پشت، پشت سر، بالا، پایین، جلو خانه من، عقب اتاق من، روبروی خانه من، پشت خانه من، پشت سر من، بالای خانه من، بالای سر من، لب بالا، لب پایین، پایین تپه، بالای تپه،